تصور کن روبروی یک کوزه سفالی ساده ایستادی که قدش زور بزنه به 13 سانتی متر میرسه. ظاهرش اصلا چیز خاصی نداره، اما وقتی داخلش رو میشکافیم همه چیز به طرز عجیبی تغییر میکنه. یک استوانه مسی، یک میله آهنی به شدت زنگ زده و پلمپی از جنس غیر طبیعی که دهانه کوزه رو کاملا عایق بندی کرده. این کوزه نزدیک بغداد پیدا شد و قدمتش به دوران اشکانی یا شاید ساسانی برمیگرده، یعنی حدود 2000 سال پیش. تا مدت‌ها کسی بهش توجه نمی‌کرد تا اینکه تو سال 1938 باستانشناسی به اسم ویلیام کونیک یک ادعای جنجالی مطرح کرد. کونیک گفت چینش دقیق مس، آهن و غیر تصادفی نیست و ما داریم به قدیمی ترین باتری تاریخ بشر نگاه می‌کنیم. شاید فکر کنید این فقط یه نظریه تخیلیه، اما علم مهندسی و شیمی دقیقاً همین ادعا رو تایید میکنه. آزمایش‌های مدرن ثابت کردن که اگه داخل این ساختار یک اسید ضعیف مثل سرکه بریزیم، کوره واقعاً ولتاژ برق تولید میکنه. هرچند باید صادق باشیم، تا امروز هیچ گزارش معتبری وجود نداره که نشون بده داخل کوزه اصلی واقعاً سرکه یا اسید بوده. با این وجود، توانایی فیزیکی این ترکیب باستانی برای تولید جریان الکتریسیته یک واقعیت علمی و کاملاً قطعیه. و درست همینجاست که اون سوال بزرگ و دیوونه کننده تو ذهن ما شکل میگیره. اونم اینه که آیا سازنده های این کوزه واقعا میدونستن که دارن یک ابزار الکتروشیمیایی میسازن، یا این توانایی فقط یک اتفاق تصادفی بوده؟ اگر باستانشناسا با یک باتری واقعی طرف بودن، پس باید مصرف کننده ای هم برای این جریان برق وجود میداشت. از نظر علمی شیمی این کوزه بدون شک یک باتریه و میتونه کار کنه. اما وقتی پژوهشگرا دنبال سیم، مدار یا وسیله‌ای گشتن که به این باتری وصل بشه، به جای کشف یک ابزار الکتریکی با معمای تاریک‌تری روبرو شدن. وقتی خبر کشف این باتری باستانی پخش شد، جذاب‌ترین حدس این بود که ازش برای آبکاری طلا استفاده می‌شد. تصور کنید چند تا از این کوزه‌ها رو به هم وصل کنن تا با جریان برقش یک لایه نازک طلا رو روی جواهرات ارزون قیمت بنشونن. تو سال 1978 یه محقق آلمانی به اسم آرنگ برت دقیقاً همین ایده رو تو آزمایشگاه اجرا کرد. اون تونست با وصل کردن چند تا ماکت از همین کوزه و استفاده از آب میوه ترش یک مجسمه کوچیک رو با موفقیت آبکاری کرد. میشه گفت که خبر این آزمایش توی دنیا پیچید و خیلی‌ها با هیجان گفتن که معمای باتری بغداد بالاخره حل شده. اما باستانشناسا خیلی زود وارد میدون شدن و روی این توهم طلایی و جذاب خط کشیدن. مسئله اینجاست که برای آبکاری با برق شما حتما به شبکه پیچیده‌ای از سیم‌ها، گیره‌ها و حوضچه‌های مخصوص نیاز دارید. در حالی که نه کنار این کوزه و نه تو هیچ جای دیگه از اون منطقه حتی یک تکه سیم یا ابزار مشابهی پیدا نشد. فراتر از اون، ما تا امروز حتی یک شی اشکانی یا ساسانی هم کشف نکردیم که بشه با قطعیت گفت با برق آبکاری شده. پژوهشگرهای دیگه‌ای هم مثل گراهاد آکرت نشون دادن که زرگرهای دنیای باستان برای روکش کردن فلزات اصلا نیازی به برق نداشتن. اونها مهارت بی‌نظیری توی استفاده از روش‌های مکانیکی، حرارتی و ترکیب طلا با جیوه داشتن. این ماجرا ثابت کرد که فقط چون انجام یک کار توی آزمایشگاه مدرن ممکنه، دلیل نمیشه توی دوران باستان هم همون شکلی انجام می‌شد. از طرفی، مدارک دقیق همون آزمایشگاه ارنک برت هم هیچ وقت به صورت رسمی منتشر نشد. خلاصه، با این شواهد محکم باستانشناسی، پرونده استفاده از این کوزه برای آبکاری طلا کاملا بسته شد. اما 15 سال بعد یه پژوهشگر فرضیه عجیبی رو مطرح کرد. اینکه شاید این برق ضعیف قرار نبود فلزی رو تغییر بده، بلکه هدفش تغییر دادن چیزی تو بدن انسان بود. بعد از اینکه نظریه آبکاری طلا رد شد، تو سال 1993 یه پژوهشگر به اسم پول کایزر ایده کاملا متفاوت رو مطرح کرد. کایزر پیشنهاد داد که شاید این جریان ضعیف 1 تا 2 ولتی اصلا برای تأثیر گذاشتن روی فلزات ساخته نشده بوده. اون گفت شاید پزشکای باستان از این وسیله برای تحریک عصب‌ها و تسکین دردهای موضعی بیمارها استفاده می‌کردن. عملکردش میتونسته چیزی شبیه به دستگاه‌های فیزیوتراپی امروزی باشه که با ایجاد یک سوزش خفیف درد رو آروم می‌کنه. ما می‌دونیم که بعضی از فرهنگ‌های باستانی با خاصیت بی‌حس کنندگی شوک مایع‌های الکتریکی تا حدودی آشنا بودن. پس از نظر تئوری، استفاده از یک شوک ضعیف برای درمان دردها تو دنیای باستان ایده کاملا غیر ممکنی به نظر نمیاد.
اما این فرضیه پزشکی هم خیلی زود به 2 سد محکم غیر قابل عبور فیزیک و باستانشناسی برخورد کرد. اول اینکه مقاومت پوست خشک انسان خیلی بالاست و یه باتری 1 ولتی اونقدر قدرت نداره که شوک درمانی موثری ایجاد کنه. دوم و مهمتر اینه که کنار این کوزه هیچ گونه الکترود پوستی، سیم یا وسیله‌ای برای انتقال جریان به بدن پیدا نشده. میشه گفت که توی هیچ کدوم از متن‌های پزشکی بجامونده از اون دوران هم ردی از دستگاه‌های الکتریکی برای درمان درد وجود نداره. و حتی تا دهه‌ها همه فقط به همین یک کوزه بغداد خیره شده بودن و سعی می‌کردن براش یک کاربرد تکنولوژیک پیدا کنن. اما وقتی باستانشناسان به سراغ بایگانی حفاری‌های شهرهای باستانی تیسفون و سلوکیه رفتن، همه چیز تغییر کرد. اونها کوزه‌های کاملا مشابه پیدا کردن که داخلشون نه خبری از اسید بود و نه اثری از تولید جریان الکتریسیته. بررسی‌ها نشون داد که داخل اون لوله فلزی چیزی بسیار عجیب‌تر پنهان شده بود که مسیر این پرونده رو کاملا عوض کرد. تا دهه‌ها همه فقط به همون یک کوزه خیره شده بودن، اما جواب این معما جای دیگه‌ای زیر خاک پنهان بود. تو دهه 1930 میلادی وقتی گروهی از باستانشناسان به سرپرستی لروی واترمن در حال کاوش توی شهرهای باستانی سلوکیه و تیسفون بودن که در نهایت به کشف عجیبی رسیدن. اونها زیر لایه‌های خاک ظروف سفالی مرحوم شده‌ای پیدا کردن که ساختارشون دقیقاً کپی همون کوزه مشهور باتری بغداد بود. توی این کوزه‌های همزاد هم استوانه‌های فلزی و غیر وجود داشت. اما وقتی باستانشناسا داخل بعضی از این لوله‌های برنزی و مسی رو باز کردن، خبری از اسید نبود. چیزی که اونجا پیدا شد تمام تئوری‌های مهندسی و تخیلی رو ویران کرد. داخل اون لوله‌ها بقایای پاپیروس و الیاف فشرده گیاهی قرار داشت. البته باید صادق باشیم و بگیم که توی خود باتری اصلی بغداد هیچ کاغذی پیدا نشده. اما باستانشناسا با مقایسه این ظروف همزاد فهمیدن که دوتاشون کاربرد مشترکی داشتن. این یافته‌ها ثابت کرد که کوزه بغداد یه اختراع عجیب و تک افتاده نبود، بلکه بخشی از یه سنت فرهنگی خیلی گسترده‌تر تو منطقه میان رودان به حساب می اومد. ذهن ما که تا الان دنبال مدار و لامپ میگشت، حالا با تکه‌های پاپیروس روبرو شده بود و تصویری از اون تکنولوژی باستانی کم کم داشت فرو می‌ریخت. دیگه بحث سر این نبود که این کوزه چقدر ولتاژ تولید میکنه، بلکه سوال مهم این بود که روی اون پاپیروس‌های پوسیده چه کلماتی نوشته شده. پاپیروس‌ها نشون میدادن که این ظروف‌های عجیب در واقع مثل یک گاف صندوق کوچیک سفالی برای نگهداری از اون نوشته‌های مهم عمل می‌کردن. اما اگر اینها فقط جای نگهداری کاغذ بودن، چرا باید یک تومار رو داخل این لوله مسی گذاشت و کنارش میخ آهنی کوبید و حتی اون رو با قیر سیاه مدفون کرد؟ البته خب یک گاف صندوق عادی نیازی به میخ آهنی، ورقه سربی و پلمپ قیری نداشت و این ترکیب پیچیده برای مخفی کردن یه متن ساده اصلا منطقی نبود. کمی بعد باستانشناسان خیلی زود متوجه شدن که آنچه که درون این کوزه پنهان می‌شده نامه‌های معمولی نبودن و ماجرا قراره به دنیای تاریک‌تری گره بخوره. برای کشف راز این کوزه‌ها باید پادشاهان رو فراموش کنیم و بریم سراغ ترس‌ها و باورهای مردم عادی تو اون دوران. تو منطقه میان رودان در دوره اشکانی و ساسانی اعتقاد به جادو، طلسم و ارواح شرور بخش پررنگی از زندگی روزمره بود. مردم برای محافظت از خونه‌هاشون در برابر تاریکی و بیماری اوراد و دعاهای خاصی رو روی پاپیروس می‌نوشتن. تو آیین‌های باستانی فلزاتی مثل مس، سرب و آهن فقط یک ماده خام نبودن، بلکه قدرت‌های نمادین و جادویی داشتن. گذاشتن اون پاپیروس داخل لوله مسی و قرار دادن یک میخ آهنی کنارش نمادی از مهار کردن و میخکوب کردن نیروی شر بود. بعدش دهانه ظرف رو با غیر طبیعی کاملا می‌بستن تا طلسم رو برای همیشه از نظر فیزیکی و جادویی مرحوم کنن. این گاف صندوق‌های جادویی رو معمولاً زیر کف خونه‌ها دفن می‌کردن تا راه نفوذ ارواح دنیای زیرین رو سد کنن. البته پاپیروس داخل باتری بغداد تو این 2000 سال کاملاً پودر شده و ما نمی‌دونیم دقیقاً چه دعاهایی داخلش پنهان بوده. میشه گفت که چیزایی که برای ذهن مدرن ما قطعاً یک مدار الکتریکی به نظر میان، برای انسان باستانی ابزاری برای حبس کردن شیاطین بوده. حالا میشه گفت که این منطقی ترین توضیح بود که باستانشناسا تونستن بر اساس فرهنگ، تیپ شناسی و شواهد واقعی اون منطقه ارائه بدن. با این یافته‌ها کفه ترازوی تاریخ حسابی سنگین شد و به نظر میرسید که پرونده این اشیای باستانی دیگه کاملا بسته شده.
باستانشناسا مطمئن بودند که معمای باتری بغداد رو برای همیشه حل کردن و این شی فقط یک محفظه طلنس بوده. همه چیز آروم بود تا اینکه همین امسال، یعنی تو سال 2026، یک مهندس الکتروشیمی نتایج آزمایش‌های جدیدی رو منتشر کرد. این پژوهش جنجالی نشون میداد که ما تا امروز حتی طرز کار فنی این کوزه رو هم کاملا اشتباه فهمیده بودیم. درست تو نقطه‌ای که همه فکر می‌کردن پرونده کاملا بسته شده، سال 2026 یه خبر جنجالی دنیا رو تکون داد. پژوهشگری به اسم الکساندر بازس مقاله‌ای منتشر کرد که نشون میداد همه تا امروز فقط سطح ماجرا رو می‌دیدن. دانشمندای قبلی فکر می‌کردن که این کوزه فقط یک سلول ساده از ترکیب مس و آهنه که خروجی خیلی ضعیفی میده. اما بازس با نگاهی دقیق‌تر به نقشه ساختار کوزه متوجه 2 عنصر حیاتی شد. اول لحیم پایه و سرب که روی درازه‌های لوله مسی وجود داشت و دوم بدنه سفالی و بدون لعاب خود کوزه. اون ادعا کرد که بدنه سفالی میتونه نقش یک جدا کننده متخلخل رو بازی کنه تا اکسیژن هوا وارد واکنش بشه. تو این طرح جدید لحیم غله‌دار مثل یک قطب منفی عمل میکنه و کنار اکسیژن یک باتری دوم یعنی غله و هوا میسازه. اگر فرضیه وجود یک مایع غلیایی مثل هیدروکسید پتاسیم رو بپذیریم، این کوزه یک سیستم دو سلولی کاملا پیچیده است. بازسازی کامل این ساختار توی آزمایشگاه‌ها تونست جریان بالای 1 تا 4 ولت برق رو تولید کنه. این ولتاژ اونقدر قوی بود که تونست واکنش الکتروشیمیایی کاملا مشهود و قابل دیدن ایجاد کنه. یعنی از نظر شیمی و مهندسی این چینش تصادفی نیست و با یک طرح فوق‌العاده کارآمد و هوشمندانه طرف هستیم. البته باید حواسمون هم باشه، چون حضور اون مایع غلیایی یا ترکیب دقیق لحیم تو ظرف اصلی هنوز ثابت نشده. با این حال آزمایش سال 2026 کفه ترازوی مهندسی رو دوباره بالا آورد و ثابت کرد که این کوزه یک ماشین الکتروشیمیایی قدرتمنده. اما هر چقدر این سیستم کارآمد باشه، باز هم هیچ سیمی برای انتقال این برق به بیرون وجود نداشته. اگر اونها میدونستن که این وسیله برق تولید میکنه ولی سیمی بهش وصل نمیکردن، پس دقیقاً الکتریسیته رو برای چه کاری میخواستن؟ اینجاست که جذابترین و هوشمندانه ترین فرضیه برای حل این تعارض بزرگ متولد میشه. چی میشه اگه الکتریسیته توی دنیای باستان اصلا قرار نبوده یک وسیله یا یه لامپ رو روشن کنه؟ چی میشه بجاش اگه خود اون جریان برق و واکنش شیمیایی عین جادو و معجزه تلقی میشده؟ وقتی اسید روی فلز ریخته میشه، حباب میزنه، بوی تندی میپیچه و رنگ مایع تغییر میکنه. تو باورهای 2000 سال پیش این واکنش عجیب میتونسته نشونه ای از اثر کردن طلسم یا تجلی قدرت الهی باشه. حتی میشه گفت که خوردگی تدریجی میله آهنی داخل کوزه هم میتونسته نمادی از بین رفتن یک دشمن باشه. تو این سناریوی جدید که بهش الکتروشیمی آینی میگن، ما دیگه به هیچ سیم یا مدار خارجی نیاز نداریم. این ایده جذاب تونست بالاخره بین امکانات واقعی شیمی و بستر فرهنگی و جادویی میان رودان یک پل محکم بزنه. یعنی مردم باستان حباب زدن و خوردگی فلز رو میدیدن، اما اون رو نه الکتریسیته بلکه زنده شدن دعا مینامیدن. البته باید کاملا صادق باشیم، این نظریه فعلا فقط یک فرضیه هوشمندانه و حدسی است و متن تاریخی برای اثباتش نداره. با این حال این ایده نشون میده که چطور یک دانش تجربی میتونه توی قلب آیین‌های مذهبی به کار گرفته بشه. برای تبدیل این احتمال جذاب به یک واقعیت قطعی علمی، دانشمندا به آزمایش روی اصل اثر نیاز داشتن. اونها میخواستن با پیشرفته ترین تجهیزات آزمایشگاهی رسوبات شیمیایی بجامونده روی کوزه اصلی رو بررسی کنن. اما درست وقتی که پژوهشگرها درخواست بررسی مجدد و آنالیز دقیق نمونه اصلی رو دادن، درست همون لحظه با یک فاجعه روبرو شدن. میشه گفت که اونها خیلی زود متوجه شدن که دیگه هیچ اثر واقعی و سالمی از این کوزه برای آزمایش کردن وجود نداره. تو سال 2003 وسط آشوب و بحران جنگ، یک فاجعه بزرگ برای میراث فرهنگی جهان اتفاق افتاد. موزه ملی عراق تو بغداد مورد غارت گسترده قرار گرفت و هزاران اثر باستانی ارزشمند ناپدید شدند. تو جریان همون روزهای تاریک بود که باتری بغداد هم مفقود شد. حالا بیش از 2 دهه است که هیچ کس دقیقاً نمیدونه این شی باستانی دقیقاً کجاست یا چه بلایی سرش اومده. این یعنی تمام آزمایش‌های عجیب و هیجان انگیزی که امروز می‌بینید همگی روی ماکت‌ها و نسخه‌های بازسازی شده انجام میشن. مفقود شدن این اثر باستانی ایرانی
بزرگترین ضربه رو به روند پژوهش‌های دقیق باستانشناسی جهان وارد کرد. اگر این کوزه امروز دست ما بود، دانشمندان میتونستن با آنالیزهای پیشرفته شیمیایی تکلیف همه چیز رو روشن کنن. اونها میتونستن دقیقاً بگن که چه ماده‌ای داخل ظرف بوده، جنس لحیم چی بوده و آیا اصلاً اثری از اسید وجود داشته یا نه. اما با گم شدن این اثر، بخشی از سرنخ‌های آزمایشگاهی برای همیشه از دست رفتن و پرونده توی حاله‌ای از ابهام باقی موند. این تراژدی تلخ یادآوری میکنه که چقدر میراث باستانی شکننده هستن و چطور یک جنگ میتونه پاسخ یک راز رو نابود کنه. با این حال، نبود اصل شی باعث نشد که پژوهشگرا دست از تلاش بردارن. ما هنوز داده‌های تاریخی، گزارش‌های کاوش‌های قدیمی و ظروف مشابه کشف شده تو منطقه رو تو دستمون داریم. باتری بغداد تو میان آشوب‌های جنگ ناپدید شد. شاید برای همیشه. اما این پایان داستان نیست و ما میتونیم با کنار هم گذاشتن قطعات پازل تصویر بزرگتری رو ببینیم. امروز وقتشه که با تمام این شواهد به یک نتیجه روشن برسیم. اونم نتیجه‌ای که از هر افسانه‌ای غرورآفرین‌تره. وقتی از این کوزه کوچیک فاصله میگیریم، متوجه یک حقیقت تلخ بزرگتر تو دل تاریخ میشیم. عظمت تمدن‌های باستانی این سرزمین اصلا نیازی به داشتن یک باتری 1 ولتی بدون سیم نداره. افتخار واقعی اونها تو شهرهای عظیمی مثل تیسفون و سلوکیه جریان داشت که مراکز قدرت و فرهنگ بودن. جایی که فرهنگ‌های ایرانی، بابلی، یونانی و همه کنار هم زندگی می‌کردن و شاهکارهای معماری می‌ساختن. شاهکارهایی مثل ایوان خسرو یا همون طاق کسری که هنوز هم بزرگترین طاق ضربی آجری بدون قالبه توی جهان. این که شما بتونید لوله مسی بسازید، اونو با ترکیب قلع و سرب لحیم کنید و عایقی از غیر طبیعی شکل بدید، نشون دهنده درک عمیق صنعتکاران اون عصره. این کوزه چه یه ظرف جادویی طلسم شده بوده باشه و چه یک برق گالونی، در کل شاهدی از همین مهارت بالای اجداد ماست. نیازی نیست با ادعاهای بی‌سند یا تکنولوژی‌های تخیلی سعی کنیم گذشته‌مون رو ارزشمندتر از چیزی که بوده نشون بدیم. حقیقت تاریخی و دستاوردهای عینی نیاکان ما اونقدر محکم و استواره که به هیچ داستان پردازی زردی نیاز نداره. اجداد ما بدون نیاز به وسایل مدرن امروزی تمدنی ساختن که تأثیرش تا قرن‌ها تو کل منطقه باقی موند. مردم اون زمان نیازی نداشتن که مخفیانه باتری بسازن تا تمدن بزرگی داشته باشن. دستاورد واقعی اونها روی زمین استوار بود. اما در نهایت تکلیف این کوزه 13 سانتی متری چی میشه و علم باستانشناسی چه حکمی براش صادر میکنه؟ آیا میتونیم بر اساس شواهد موجود یک بار برای همیشه اون رو رسما به عنوان نخستین باتری تاریخ بشر بنامیم یا نه؟ بالاخره وقتشه که تمام شواهد این پرونده جنجالی رو کنار هم بگذاریم و حکم نهایی رو صادر کنیم. علم شیمی و مهندسی کاملا درست میگن. این ساختار از نظر فیزیکی توانایی تولید الکتریسیته رو داره. اما علم باستانشناسی هم با مدارک محکم ثابت میکنه که هیچ استفاده کاربردی از این برق ثبت نشده. نه خبری از سیم و مدار برای انتقال جریان بوده، نه ابزاری برای آبکاری و نه سند و متنی برای درمان پزشکی. تمام ظروف‌های همزاد و مشابهی که توی منطقه پیدا شدن، همگی گاوصندوق‌هایی برای نگهداری نوشته و طلسم بودن. راز اصلی این پرونده تو تفاوت بین توانایی فیزیکی یک شی و درک آگاهانه سازنده اون پنهان شده. فقط چون یک ترکیب فلزی تو تماس با مایع برق تولید میکنه، به این معنی نیست که سازندش قصد ساخت باتری داشته. شاید بزرگترین اشتباه ما این بوده که خواستیم ذهن انسان باستانی رو شبیه به دنیای مدرن امروزی خودمون بازسازی کنیم. دانشمندا هنوز به یک پاسخ 100% نرسیدن و زیبایی این ابهام علمی هم دقیقاً تو زنده بودن همین پرونده است. اما بر اساس وزن شواهد موجود، این کوزه بیشتر از این که یه برق صنعتی باشه، یک محفظه جادویی و آیینی بوده. هر قطعه باستانی تازه بخشی از این پرونده‌های فراموش شده رو برامون باز میکنه تا حقیقت رو عمیق‌تر بفهمیم. ما تو کانال آنچه گذشت به خوندن همین زبان‌های رازآلود و فراموش شده تاریخ ایران ادامه میدیم. پس با ما توی ویدیوهای بعدی همراه باشید و تا اون موقع بدرود.